کسی بهتون نشون داده بود که سوزن منگنه چطوری تولید میشه؟ این دستگاهی که اینجا دارید میبینید، این سیم‌های مفتول توی این دستگاه قرار میگیره که یک فرایندی میاد اینجا و این سیم‌ها صاف میشن. دور این رول پیچیده میشه، رول‌ها میان اینجا کنار همدیگه قرار میگیرن. حالا تمام این سیم‌هایی که قبلا صاف شدن طی یک فرایندی به واسطه این سوراخ‌ها میان جلو و این سیم‌ها به یک نقطه‌ای به همدیگه میرسن. اینجا رو نگاه کنید، سیم‌ها توی این نقطه همشون کنار همدیگه قرار گرفتن، اما اینجا به واسطه این چسب‌هایی که اینجا هستن سیم‌ها کنار هم فیکس میشن، کنار هم چسبیده میشن. ببینید حالا چه اتفاقی میفته. بهتون بگم که با این رول مادر چی تولید میشه. این رول هایی که الان اینجا دارید میبینید و قبلا سیم ها رو کنار همدیگه قرار داده بودن، هر کدومشون میاد توی یک دستگاه قرار میگیره. این دستگاه ها یک کار مختلف انجام میدن. کارشون تولید سوزن های منگنه صنعت های مختلف، سوزن منگنه های اداری، سوزن منگنه صنعت مبلمان. الان ببینید اینجا این دستگاه داره این نوع منگنه رو تولید میکنه. دستگاهی که اینجاست سوزن منگنه های اداری رو تولید میکنه. مدلی هم که اینجا تولید کرده هیچ شیپی بهش نداده، برای این منگنه های بادی هستن.